الله أكبر الله أكبر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والارض وضعها للانام فيها فاكهة والنخل ذات الاكمام والحب ذو العصف والریحان فبأی آلاء ربکما تکذبان. سوره مبارکه الرحمن دو اصل کلی که در سایر آیات آمده است اون دارد در حد خود تفصیل میدهد بر اساس اینکه قرآن یفسر بعضه بعضا. اون دو اصل کلی که به منزله قانون اساسی است و جزء جوامع الکلمه است به وسیله آیات این سوره و سایر سور مخصوصا این سوره تبیین می کند. اون دو اصل کلی یکی مربوط به کانه تامه است، یکی مربوط به کانه ناقصه. اونی که مربوط به کانه تامه است مواد الله خالق کل شیء، یعنی هر چه مصداق شیء است مخلوق خداست. هستی هر چیزی را خدا به او داد. این کانه تامه است. الله خالق کل شیء. اون قانون کلی و جامع الکلم دیگر که مربوط به کانه ناقصه است این است که الذی احسن کل شیء خلقه، خدایی که هرچه آفرید نیکو و زیبا آفرید. پس کل شیء مخلوق لله سبحانه و تعالی رو کانه تامه و کل شیء مخلوق به احسن وجه دکانه ناقصه. این دوتا قانون کلی را سوره مبارکه الرحمن در حدود خاص خودش تبیین می کند. می فرماید به این که مهندس این دو اصل الرحمن است. از بهترین مظهر رحمانیت خدا نظم و عدل است. هم نظم در عالم حاکم است، هم نظمش بر محور عدل است. لذا در سوره مبارکه ملک فرمود در کار الرحمن نه بی نظمی میبینید نه بی عدلی. در سوره تبارک الذی بیده الملک فرمود الذی خلق سبع سماوات طباقا ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل تری من فطور. تفاوت یعنی این سلسله خلقت بعضی از حلقاتش فوت بشه و این میشه بی نظمی و بی عدلی. فوتی در کار نیست، هیچ چیزی از جای خود غائب نیست. اختلاف عین عدل و نظم است و اختلاف لیل و نهار. لذا فرمود اگر عالم همیشه روز بود زندگیتون سخت بود، اگر همیشه شب بود زندگیتون سخت بود. من آیاته منامکم باللیل و نهار. این یکی شب است یکی روز از بهترین مظاهر نظم و عدل خداست. پس فوتی در عالم نیست، یعنی یه جایی که یه ذره باید باشد به جاش خالی باشد نیست.
ثم ارجع البصر کرتین، این کرتین یعنی دوبار ببینید. این دوبار در برابر 3 و 4 نیست، در برابر بار اول است. شما تو تعبیرات علوم عقلی که شنیدید میگن این معقول ثانی است. معقول ثانی یعنی ما لیس به اول، نه یعنی دوم. گاهی ممکن است یه چیزی معقول 7 و 8 باشد، اما میگن این معقول ثانی است، یعنی ما لیس به اول. این که فرمود ثم ارجع البصر کرتین یعنی بیش از یک بار. شما 10 بار هم درباره عالم بررسی کنید، بی نظمی نمیبینید که یک چیزی مثلا در جاش باشد و حالی که نیست. لذا فرمود ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت، فوتی در کار نیست. اختلاف هست و این اختلاف عین نظم است، اختلاف عین عدل است و مانند آن. پس الرحمن عالم را آفرید، اونی که خالق کل شیء است الرحمن است یک، اون که احسن کل شیء خلقه الرحمن است این دو. پس کانه تامه و کانه ناقصه هر دو را با رحمت رحمانیه تنظیم کرده است که از بهترین مظهر رحمت رحمانیه نظم و عدل است. این به منزله اصل شد. اومد این آیات بعدی این رو شرح میدهد، میفرماد به این که ما قرآن را که یک حقیقت خارجی، شیء خارجی، کتاب خارجی است، اول خلق کردیم، نازل کردیم، فرستادیم که انا انزلناه فی لیلة القدر، بعد این قرآن را یاد دیگران دادیم. اما علمه البیان از این سنخ نیست که بیان یه شیء خارجی باشد، خدا او را آفریده باشد بعد به انسان یاد بده که این جور بیان بکن، بلکه از درون او این قدرت را ذات اقدس اله آفرید که او هم خواسته های خود را بیان کند، هم خواسته های دیگران را بفهمد. این بیان یه امر اعتباری است، یه امر حقیقی نیست. لذا شما میبینید چه بنان و چه بیان. بنان را در اقرأ فرمود اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم. طرز نوشتن را یاد بشر داد، طرز گفتن را یاد بشر داد، با اختلاف السنه و الوان. گاهی از چپ به راست می نویسن، گاهی از راست به چپ می نویسن. نیازهای خودشون را با اختلاف السنه بیان میکنن. اینطور نیست که حالا یکی عربی باشه، یکی عبری باشه، تازی و فارسی، یکی اصل باشه، یکی غیر اصل باشه. اینطور نیست. هر زمانی هر مردمی که در عصر و مصر زندگی میکنن خدا به اینها یاد داد که چگونه نیازهای خودشون رو بیان کنن. این یه امر اعتباری و قراردادی است. اون چرا که برای ملتی کلمه است معنادار، مثلا کلمه عین خیلی با افتخار میگن برای او چندین معناست، وقتی وارد یک منطقه دیگر شد این کلمه مهمل است، اصلا معنا ندارد. بنابراین بیان یعنی روشن کردن یافته های درون به وسیله زبان، چه این که قلم بیان کردن یافته های درون به وسیله نوشتن است. حالا گاهی از چپ به راست، گاهی از راست به چپه. اینا رو یاد بشر داد برای اینکه بشر چون اجتماعی است بالاخره نیاز خود را چه در مسائل طبی، چه در مسائل اقتصادی، چه در مسائل اجتماعی باید بیان بکند، بنویسد. این رو یاد بشر داد. لذا با قرآن خیلی فرق بکند. علم القرآن، قرآن یک چیزی است خدا تنظیم کرده، نازل کرده، صدر و ذیلی دارد، کم و زیاد بردار نیست. این را تنظیم کرد، بعد علم القرآن به یاد دیگران داد. اما بیان یه امر اعتباری است. اینطور نیست که قبلا یه چیزی به عنوان بیان باشه بعد این بیان را یاد
دیگران داشته باشد. یعنی علمه ایجاد این حرف را و این هم به احسن وجه بیان میکند یا به احسن وجه می نویسد. غرض آن است که نظم و عدل از بهترین مظاهر رحمانیت خداست، لذا در سوره ملک فرمود هیچ بی‌نظمی شما در عالم نمیبینید. ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت. یه چیزی باید باشه جاش خالی باشه یا چیزی نباید باشه اضافه باشه، اینطور نیست. چون انا کل شیء خلقناه بقدر، ما هر چیزی رو با اندازه خلق. تو بعضی از روایات ما کلمه مهندس آمده است که رو مرحوم سید متعلین در شرح اصول کافی این حدیث رو هم ذکر کرده. مهندس مستحضری که عربی نیست که از باب فعلل باشه، هندسه یا هندس و مهندس، این معرب است. اصلش اندازه بود، بعد مخفف شد اندازه شد، بعد معرب شد هندسه شد، بعد باب فعلل رود بسته شد هندسه یا هندس و مهندس. وگرنه عربی که نیست. خدا هر چیزی را با اندازه خلق کرده است. انا کل شیء خلقناه بقدر. لذا تو اون حدیث از پروردگار به عنوان مهندس یاد شده است. خب اگر رحمت رحمانیه هندسه عالم را بخواهد به عهده بگیرد، با نظم و عدل به عهده میگیرد. لذا میفرماد به این که الشمس و القمر به حسبان. حالا نمونه ها رو ذکر میکند بعد از جریان انسان و بعد از جریان تعلیم اعتباری. فرمود آفتاب با نظم حرکت میکند. یه منجم اگر دقیق باشد میتواند خسوف و کسوف 1000 سال قبل را الان مثل 2014 روشن کند، یا 1000 سال بعد را هم 2014 روشن کند. از بس شمس و قمر منظمن. لا شمس ینبغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النهار. نه شب حق دارد مقدار جلو عقب بره، نه روز مجاز است. نه شمس حق دارد یه لحظه جلو عقب بره، نه قمر. لا شمس ینبغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النهار. این نظم است. ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت. تفاوت در مقابل نظم است. یعنی وحدت که وحدت به اون معنا که نیست. کثرت در عالم مشهود است، اختلاف مقدس است، مخالفت بد است، معاندت بد است، اختلاف نظم است. فرمود به این که اختلاف اللیل و النهار رحمت است برای شما. خب